این ویدیو قسمت اول پروژه بازسازی صدرامونه که کف و سقف و دیوارهای اضافی رو برداشتیم و نور پردازی کردیم و رنگ و کابینت جدید. آخر ویدیو هم عکسای قبلش رو براتون میذارم، عکسای قبل از اینکه ما بیایم کار بکنیم. تاسیسات رو اصلاح کردیم. یه نکته مهم راجع به تاسیسات این که شیر گاز رو هیچ وقت کور نکنید و حتما باید توی دید باشه برای ایمنی بهتر. توی طراحیمون قرینگی رو رعایت کردیم. اینجا دیوارکوب شیاردار داریم که توی کارگاه خودمون کاراشو انجام میدیم و میاریم نصب میکنیم. تابش مناسب تراس، از تراس به آشپزخونه که نور طبیعی خیلی مهمه. کمد یک پارچه پکیجمون، ماشین لباسشویی، سینک و ظرفشویی کنار همدیگه و بالاش هم درای هوایی و قرینگی فضا، جدا کننده الواری که نور رو رد میکنه ولی تصویر رو نه. توی سقف هم 2 لاین نوری داریم. ترکیب رنگیمون هم از AGT های گلاس و AGT ماتو پلاس، رنگ روشن های گلاس و رنگ تیره از رنگ های ماتو پلاس. درب یونیت آبچکانمون هم به این صورت باز میشه کامل که کاربر راحت بتونه ازش استفاده بکنه. و این هم عکس های قبل بازسازیه که کابینت قدیمی، اختلاف ارتفاع، یه آرگ اضافه و کابینت های نچندان مطلوب. و این هم روند بازسازی که توی قسمت بعدی تموم شده کار رو براتون میذارم.